سوال بعدی اینه که خب حالا این پول هست، آیا یک سوال خیلی قدیمی و خیلی رایج، آیا پول خوشبختی برای ما انسان ها میاره یا نه؟ خیلی از انسان ها معتقدن که خوشبختی میاره پول. با پول همه چی ما میتونیم بخریم، هر چی نیاز داشتیم میتونیم بخریم. درسته، کاملا همه چی ما میتونیم با پول بخریم. بعضی از شما دوستان عزیز که معتقد نیستید که پول خوشبختی میاره، میدونم که معتقدید پول نبودنش بدبختی میاره. درسته؟ دوستان عزیز، من میخوام خدمتتون عرض بکنم که احساس خوشبختی و بدبختی ما به هیچ وجه من الوجوه ربطی به پول نداره. ما بدون پول هم میتونیم احساس خوشبختی بکنیم یا احساس بدبختی بکنیم. مثال میزنم، اگر وجود پول یا وجود خوشبختی به پول بستگی داشت و پول خوشبختی می آورد، اون وقت باید تمام اون کسایی که پول دارند احساس خوشبختی بیشتری میکردن و هرچه میزان پول افراد بیشتر میشد احساس خوشبختی بیشتری میکردن و هرچه میزان پول افراد کمتر میشد احساس خوشبختی کمتر و احساس بدبختی بیشتری میکردن. یعنی در اون صورت کسی که هیچی نداره، یک خونه اجاره‌ای هم به زور داره و اجاره خونه‌اش رو هم به زور داره میده و نگران اینی که اگه امسال کرایه‌اش رو زیاد کردن نتونه بده و بی خانمان بشه و شغلی نداره و درآمدی نداره، با اون شخص مولتی میلیاردر دلاری، حالا نه تومانی، خب باید زندگیشون خیلی با هم فرق میکرد. یعنی وقتی ما این دو شخص رو میدیدیم، خوشبختی باید از سر روی اون مولتی میلیاردر میبارید و بدبختی باید از سر روی این شخص که هیچی نداره میبارید. درسته زندگی اینا متفاوته ولی انقدر متفاوت وجود نداره. یعنی میزان احساس خوشبختی و بدبختی ربط یا تناسبی، حداقل تناسب مستقیمی با پول نداره. بگذاریم از این که همون مولتی میلیاردرهای ما هم بنده معتقدم و دیدم احساس خوشبختی نمی کنم. من خوشبختانه این شانس رو داشتم که دوستان مولتی میلیاردر زیادی در طول زندگی داشتم و باهاشون زندگی کردم، خویشاوندان مولتی میلیاردر و دوستان، و از نزدیک زندگی‌هاشون رو دیدم. هیچ کدوم احساس خوشبختی آنچنانی نمی‌کنند. حداقل بیشتر از من و شما احساس خوشبختی نمی‌کنند. حالا شما که به هر حال خدا رو شکر اوضاع احوال کمی تا قسمتی خوبه، بد نیست، بنده به جرأت و با افتخار اعلام می‌کنم که هیچ چیزی روی این کره زمین ندارم، هیچ جز این چادر و تمام چیزهایی که داخل این چادره، با یک پسنداز بسیار اندک که فکر میکنم این سفر منو حد اکثر تا 1 ماه دیگه بتونه ساپورت کنه. حد اکثر تا 1 ماه خیلی با صرفه جویی و با قناعت بخوام زندگی کنم و یک درآمد بازنشستگی که اگه به دلار بخوایم حساب کنیم به $50 نمیرسه ماهی، $45. جز این هیچ چیزی ندارم تو زندگی. ولی دوستان عزیز، به جرأت خدمت شما عرض میکنم که اون خویشاوندان و اون دوستان مولتی میلیاردر من مطمئنم و دیدم که بیشتر از من احساس خوشبختی نمی کنند. اگر نگم و اگر ادعا نکنم که من احساس خوشبختی بسیار بیشتری نسبت به اون دوستان بسیار عزیز تو زندگیم داشتم و دارم. امروز منو میبینید با این زندگی بسیار احساس خوشبختی میکنم و به هیچ وجه احساس بدبختی در زندگی من راه نداره. اگه داشت نمیتونستم با انرژی به این کار رو شروع کنم و با این کار ادامه بدم. نمیخوام از خودم دم بزنم، نمونه و فکت میارم دوستان عزیز برای شما.
توی فلسفه، اونا که فلسفه خوندن باش آشنا هستن میدونن 1000 10,000 1 میلیون شاهد باشه برای صدور یک حکم و قانون، 1 میلیون شاهد و مدرک و فکت، اگر فقط یک فکت، یک شاهد، یک مدرک خلاف اونو ثابت بکنه، تمام اون 1 میلیون فکت نقض میشه و اون قانون دیگه قانون حساب نمیشه. چرا؟ چون یک مورد نقض پیدا شده. پس اون قانون نیست. شاید اکثریت به اون سمت و سو هستن ولی قانون نیست. اگر یک انسان بدون پول احساس خوشبختی میکنه، پس همه انسان ها میتونن بدون پول احساس خوشبختی کنن. اگر یک انسان بدون پول احساس خوشبختی کنه، همه انسان ها میتونن احساس خوشبختی رو داشته باشن بدون پول. خوشبختی ما، احساس خوشبختی ما به پول بستگی نداره. ببینید پول حد اکثر کاری که میکنه ما رو در مواقعی، در زمانهای خاصی، دقایقی و ساعاتی از بدبختی های خودمون دور میکنه. همین، از مشکلات ما خودمون دور میکنه. تسکینیه برای دردها و آلام ما. نفس پول رو عرض میکنه. امروز میبینیم واقعیت پول، تمام هست و نیست ما به پول بستگی داره. پول نباشه ما میمیریم، زندگی ادامه پیدا نمیکنه. زندگی ما انسان ها، همین بنده که اومدم اینجا اگه پول نباشه واقعا نمیتونم ادامه بدم. یک اندک پولی باید داشته باشم تا بتونم خورد و خوراک جزئی برای خودم تهیه کنم، به قول علما میگن سد جو کنم تا بتونم به زندگی ادامه بدم. ولی حقیقت ما، ببخشید من دستم به میکروفون میخوره، حقیقت ما انسان ها به پول بستگی نداره. ما بدون پول هم احساس خوشبختی خواهیم کرد. اگر بدونیم احساس خوشبختی از کجا میاد و با چه چیزی حاصل میشه. دقت می‌فرمایید. پول امروز نه تنها باعث خوشبختی ما انسان ها نیست، بلکه به جرئت میتونم بگم و ادعا کنم که باعث بدبختی همه ما انسان هاست. قاچاق مواد مخدر مگر به خاطر پول نیست؟ این همه مواد مخدر، 10,000 تن، میلیون‌ها تن روزانه و سالانه مواد مخدر تولید میشه و توزیع میشه در سراسر جهان و انسان‌های زیادی، مخصوصا جوان‌های زیادی رو به بدبختی و فقر و فلاکت و مرگ میکشونه. مگر غیر از این که به خاطر یک مشت دلاره این همه جرم و جنایت انجام میگیره؟ مگر به خاطر پول نیست؟ انسان‌هایی که پول میگیرند آدم میکشند، اگر پول نبود حاضر بودن یا آدم بکشن؟ حاضر بودن هم نوع خودشون رو بکشن. این همه دزدی و فساد در همه عرصه‌های اجتماع، مخصوصا در دولت‌های جهان. شما برید آمار رو ببینید، تمام دولت‌های جهان نرخ فساد دارند. یعنی هیچ دولتی از فساد دولتی مبرا نیست، از اون آمریکاش گرفته تا اون کشورهای کوچکترین و پایین‌ترین کشورها. همه دولت‌ها آلوده به فساد دولتی، آلوده به دزدی از اموال ملت‌ها. نرخشون فقط فرق میکنه. آمار سازمان ملل رو برید نگاه کنید، نرخشون فرق میکنه. بعضی کشورها بیشتر میدزدن، بعضی دولت‌ها بیشتر میدزدن، بعضی دولت‌ها کمتر میدزدن. اگر پول نبود این دزدی و این فساد انجام میگیره. خب حالا شما میفرمایید که مگه میشه پول نباشه؟ مگه میشه پول نباشه؟ ما باید پول بدیم تا یک جنسی رو، یک کالا رو بخریم. بله میشه پول نباشه، اینو خواهم گفت. من تا قبلش میخوام بگم که یک نکته خیلی مهم دیگر رو میخوام
در مورد پول، در مورد اثرات پول در زندگی ما.